خیلی دنبال حال خوش معنوی میگردن. حال خوش معنوی چیه؟ حالت بد نباشه، خدا رو به هم ریختی با به هم ریختن خودت. حال خوب هم خودش یک ارتباط خوبه با خداست، هم مقدمه یک ارتباط خوب با خدا. دیدید پدر و مادر ناراحت میشن، به هم میریزن از حال بد بچه‌شون. حتما اینو دیدید. خب حالا خدا 1 میلیارد برابر از پدر و مادر از حال بد بندش ناراحت میشه. نه تنها خدا انتظار داره از ما بیش از چیزی که ما خودمون دوست داریم حالمون خوب باشه، بلکه اگه حالمون بد باشه داریم دور میشیم از خدا. نگرانی یه وجه حال بده. لحظه به لحظه که نگران هستی داری دور میشی از خدا. گناه نمی کنی ظاهرا، ولی داری مقدمات گناه ها و فجایع بزرگ رو در خودت پدید میاری. بخوای شما قرب به خدا پیدا کنی، حس کنی خدا رو، ارتباط با خدا رو خوب درک بکنی، تقرب رو مزه‌ش رو بچشی، باید حالت خوب باشه بری در خونه خدا، حالت خوب باشه نماز بخونی، حالت خوب باشه قرآن بخونی. بعد ببینید چه اشک زلالی، چه حال با صفایی به شما میدن. پرده ها اگر از جلو چشمتون رفت کنار اصلا تعجب نکنید. هر کی میخواد حال خوش معنوی رو تجربه کنه اول حال خودش رو خوب کنه. رفتن خونه خدا بگه خدا من هیچ قصه‌ای ندارم، حالم خوبه. با حال خوب برید در خونه خدا.